سلام و عرض ادب خدمت بینندگان عزیز کانال فاطمه اورجینال. امیدوارم حالتون عالی باشه. همانطور که در ویدیوهای قبلی توضیح دادم، گاهی هنگام خواب دچار حالتی میشوم که شبیه بختک یا موجودات عجیب است. این موجودات به دو گروه تقسیم میشوند. گروه اول موکل شیطانی است که مرا در خواب اذیت میکند و گروه دوم موکل رحمانی می باشد که با گروه اول مبارزه می کنند و نمی گذارند من بترسم. و حتی به من انرژی و قدرت می دهند. گروه اول احتمالا همان بختک باشد. آنها معمولا وقتی انرژی ندارم یا ناراحت هستم به من حمله می کنند و باعث احساس خفگی در خواب می شوند. در این حالت وقتی بیدار می شوم حدود 2 دقیقه بدنم فلج است و نمی توانم حرکت کنم. سپس همه چیز به حالت طبیعی برمیگردد. در ادامه ابتدا یک ویدیویی درباره همین موضوع بختک با هم ببینیم. نیمه های شب از خواب بیدار میشید، سعی میکنید تکون بخورید اما بدنتون هیچ واکنشی نداره. فکر میکنید دارید خواب میبینید اما واضحه که بیدارید. سعی میکنید از بقیه کمک بگیرید اما صداتون هم در نمیاد. چیزی که تجربه کردین فلج خوابه که بین مردم به بختک معروفه. توی این ویدیو میخوام در مورد فلج خواب یا بختک براتون بگم و اینکه چه علتی داره که این حالت پیش میاد. فلج خواب اگرچه پدیده‌ایه که بیشتر مردم اسمش رو هرگز نشنیدن، اما 7.6% افراد دست کم یه بار تو زندگی خودشون اون رو تجربه میکنن. حتی اگه احتمالاً بعدها قادر نباشن اون رو به یاد بیارن. فلج خواب به حالتی گفته میشه که فرد هوشیاره اما قادر به حرکت یا صحبت نیست. این حالت معمولاً در حین یکی از این دو مراحل گذار رخ میده. وقتی در حال فرو رفتن در خواب یا بیدار شدن از اون هستی. فرد تو این حالت احساس میکنه فلج و سنگین شده. انگار که شخص یا چیز سنگینی روش نشسته باشه. این حالت معمولاً با توهم همراهه، امری که این وضعیت رو بسیار خطرناکتر میکنه. هر قدر هم که تلاش کنید وقتی دچار این حالت بشید، هیچ کاری برای بیدار کردن بدنتون از دستتون بر نمیاد. بعضی افراد میتونن انگشتای دست یا پای خودشون رو تکون بدن، امری که باعث میشه در نهایت بتونن بدن خودشون رو به طور کامل بیدار کنن. این حالت رو اغلب یک تجربه خارج از بدن توصیف میکنن. فلج خواب میتونه از چند ثانیه تا چند دقیقه طول بکشه. اصلی ترین نشونه فلج خواب دیدن وهم و کابوسه. این وهم و کابوس ها اما با چیزهایی که تو خواب میبینید بسیار متفاوتن. در حقیقت توهم زمانی رخ میده که ذهن هوشیاره و شما بیداری. همین مسئله اضطراب این تجربه رو دوچندان میکنه. فرد در حالی که فلج شده معمولاً اشکالی سایه‌وار میبینه و اصوات دلهره آوری میشنوه. این تجربه گاهی با حس کشیده شدن از زیر تخت، پرواز یا لرزش‌هایی در سرتاسر بدن همراهه. یأس و ناامیدی هم به ما هجوم میاره و کم کم کنترل خودمون رو از دست میدیم و وحشت زده میشیم. وقتی نه قادر به حرکتیم نه کشیدن فریاد، تعجبی نداره که اضطراب وجودمون رو فرا بگیره. از قرار معلوم آدم‌ها از دوران باستان متوجه فلج خواب بودن. داستان‌ها و افسانه‌های زیادی در سرتاسر دنیا وجود داره که چیزی بسیار شبیه به این حالت رو توصیف میکنه.
در گذشته آدم‌ها اغلب اون رو نوعی تسخیر شدگی توسط شیاطین یا حتی ربایش فرد توسط موجودات فرازمینی می‌دونستند. یه مثال مهم در رابطه با فلج خواب تابلوی نقاشی هنری فیوزلی، هنرمند سوئیسیه. این تابلوی نقاشی که به دوره رنسانس تعلق داره، یک موجود شیطانی نشسته بر روی قفسه سینه یک زن رو به تصویر کشیده که دچار فلج خواب شده. این موجود شیطانی نمادی هست از فشار زیادی که بر روی بدن زن در این حالت وارد شده. وقتی به خواب میریم، بدن وارد فاز خواب با حرکت سریع چشم میشه و از اون خارج میشه. مغز ما به ماهیچه های بدن دستور میده که آروم بگیرن و ما وارد حالت آتونی یا فلج عضلانی میشیم. وقوع این حالت ضروریه تا حرکات فیزیکی ما محدود بشن و بنابراین به اون چه که تو خوابهای خودمون میبینیم عمل نکنیم. فلج خواب زمانی رخ میده که بدن در اجرای این حالت گذار دچار مشکل میشه. ما خودمون بیداریم اما عضلاتمون قادر به خروج از حالت آتونی نیستن. چند توضیح احتمالی هم در رابطه با توهماتی وجود داره که در حالت فلج خواب رخ میدن. یکی از اونها اینه که اون بخش از مغز که مسئول ترس‌ها و هیجانات ماست در حالت خواب با حرکت سریع چشم به شدت فعاله. این بخش از مغز در حالی فعاله که تو پیرامون ما چیزی حاکی از خطر وجود نداره. بنابراین مغز خودش دست به کار میشه و سایه ها و اصوات هراس‌انگیزی تولید میکنه. فلج خواب به طور کلی رخدادی طبیعیه. برای هر کسی فارغ از سن، جنسیت و وضعیت سلامتی میتونه رخ بده. اما دانشمندان مواردی رو شناسایی کردند که با افزایش ریسک وقوع فلج خواب مرتبط هستند. برخی از اونها عبارتن از نداشتن خواب مناسب. این نکته شامل نداشتن الگوهای خواب تکرار شونده و همچنین وجود اختلالات مختلف خواب مثل بیخوابی، حمله خواب و کمبود خواب میشه. لازم به ذکره که فلج خواب تو افرادی که کار شیفت شب دارن امری شایع هست. خوابیدن به پشت. در کمال تعجب خوابیدن به پشت یکی از عوامل مهم در وقوع فلج خواب شناخته شده. تو این حالت فشار بر روی ریه ها و نای بیشتر میشه. به همین دلیل فرد آسیب پذیری بیشتری در برابر فلج خواب پیدا میکنه. ژنتیک. بله، فلج خواب ارثی هم هست. مشکلات روانی. رابطه بین فلج خواب و سلامت روان هنوز در حال بررسیه، اما آمارها نشون میده افرادی که از ضربه روانی، اختلال اضطراب پس از حادثه و اضطراب‌های مختلف رنج میبرند معمولاً دچار فلج خواب میشن. در ناخوشایند و آزاردهنده بودن تجربه فلج خواب شکی نیست، اما این مسئله هیچ خطر واقعی نداره، چون هیچ صدمه‌ای به جسم ما وارد نمی‌کنه و همونقدر که ممکنه ناخوشایند به نظر برسه، در حال حاضر هیچ راه درمانی برای اون وجود نداره. به طور کلی پزشک‌ها توصیه می‌کنن عادت‌های خواب سالمتری رو در پیش بگیریم. مثلا 1 ساعت ثابت و همیشگی برای خوابیدن و بیدار شدن داشته باشیم. قبل از خواب کافئین و هیچ نوع ماده مست کننده، محرک یا مخدری مصرف نکنید. به پشت یا شکم نخوابید.
وسایل الکترونیک رو از تختتون دور نگه دارید. و اما مهمتر از همه این که خونسردی خودتون رو حفظ کنید و اجازه بدین مشکل خود به خود رفع بشه. راه حل این مسئله حفظ آرامش و وحشت زده نشدنه. بختک یا همون فلج خواب یکی از پدیده‌های شگفت انگیز و در عین حال ترسناک در زندگی انسان است. بسیاری از افراد تجربه کرده‌اند که در هنگام خواب یا بیدار شدن احساس می‌کنند بدنشان سنگین شده و می‌توانند توانایی حرکت ندارند. این حالت گاهی با توهمات دیداری و شنیداری همراه است. فرد ممکن است سایه‌ها یا موجوداتی را در اطراف خود ببیند و حتی صدای زمزمه یا فشار بر سینه‌اش را احساس کند. از نظر علمی، بختک به اختلال در چرخه خواب و به ویژه مرحله خواب رم مربوط می شود. زمانی که مغز فعال است اما بدن در حالت بی حرکت قرار دارد. اگر این هماهنگی به هم بخورد، فرد دچار فلج خواب می شود. اما در فرهنگ‌ها و باورهای سنتی، بختک تنها یک اختلال ساده خواب نیست، بلکه به دنیای موجودات ماورایی و نیروهای ناشناخته پیوند خورده است. در بسیاری از روایت‌ها، بختک به عنوان موجودی شیطانی معرفی می شود که بر انسان می نشیند و او را ناتوان می کند. این برداشت‌ها نشان دهنده ترس و ناآگاهی انسان در برابر پدیده‌ای است که توضیح علمی روشنی نداشته است. از سوی دیگر، در باورهای دینی و عرفانی، جهان به دو دسته بزرگ تقسیم می شود: موجودات رحمانی و موجودات شیطانی. موجودات رحمانی همان فرشتگان و نیروهای نورانی هستند که مأموریتشان هدایت، آرامش و حمایت از انسان است. حضور آنها در زندگی انسان با احساس آرامش، امید و روشنایی همراه می شود. بسیاری معتقدند دعا، ذکر و ارتباط قلبی با خداوند می تواند انسان را در برابر ترس‌ها و آسیب‌های روحی محافظت کند و حتی تجربه بختک را کاهش دهد. موجودات شیطانی در مقابله نیروهای تاریکی و وسوسه اند. آنها در فرهنگ‌های مختلف به شکل جن، دیو یا ارواح خبیث معرفی شده اند. وظیفه آنها ایجاد ترس، اضطراب و دور کردن انسان از مسیر حقیقت است. در برخی روایت‌ها، بختک به عنوان یکی از ابزارهای این موجودات برای آزار انسان شناخته می شود. بنابراین وقتی فردی دچار بختک می شود، دو نگاه متفاوت وجود دارد: نگاه علمی که آن را نتیجه اختلال در خواب می داند و نگاه سنتی که آن را نشانه حضور نیروهای شیطانی تلقی می کند. در هر دو حالت نکته مهم این است که انسان باید به سلامت جسم و روح خود توجه کند. خواب کافی، آرامش ذهنی، پرهیز از استرس و همچنین تقویت ارتباط معنوی می تواند نقش مهمی در کاهش این تجربه ها داشته باشد. در نهایت، بختک را می توان پلی میان علم و باورهای معنوی دانست. از یک سو، توضیح علمی آن به ما کمک می کند تا از ترس بیدلیل رها شویم و از سوی دیگر باور به موجودات رحمانی و نیروی الهی به ما آرامش و امید می‌بخشد. شاید همین ترکیب علم و ایمان است که انسان‌ها در برابر تاریکی‌ها و
و ناشناخته ها مقاوم می سازد و خیلی از افراد به این ترس و اضطراب می توانند مقابله کنند. ولی خب همانطور که برایتان توضیح دادیم، این دو گروه بختک و موجودات رحمانی هر کدام انگیزه های خودشون را دارند. حالا در مورد خودم به این صورت میخوام صحبت کنم و برایتان توضیح دهم. وقتی که موجودات اهریمن با موجودات رحمانی مقابله میکنند، فشار و سنگینی اونها بر من زیاد میشه و باعث میشه که نتونم به راحتی بخوابم و وقتی هم که بیدار میشم پشت پلکام بیرون رو میتونم تماشا کنم یا ببینم. ولی بعد از 2 دقیقه این فلج خواب از بین میره. هر کی که به این فلج خواب دچاره خودش میدونه که چقدر بده و تحملش واقعا خیلی دردناکه و سخته. من از همون موقعی که گفتم به فلج خواب دچار شدم، همون موقعی که روی قبر نشستم و اون روح رو دیدم. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه ما بودید. تا ویدیوی دیگر، خدا نگهدار.